مثل یه نقاشی که شروع میکنم. من نقاشی هیچ وقت پیش زمینه اتودش کنم، کار کنم ندارم. همیشه بوم سفید میذارم و باید اتفاق بیفته دیگه. زندگی من اینطوری بوده. من اصولا آدم ترسویی نیستم، چون میدونم که هر چه قراره پیش میاد دیگه. ولی این شیوه زندگی که من در پیش گرفتم خودش بخوای ناگاهانه بود. یعنی من نقشه کشی کنم، حالا من میخوام این کارو بکنم، حالا میخوام این کارو کنم، ولی وقتی که میبینم دارم کج میرم یا چیز میرم، خطی نمی کنم، پاک نمی کنم. اونو میذارم یه قسمتی از همون کارم باشه، همون زندگیم باشه. هر اتفاقی که افتاد میخواستم بیفته و اگرم نمیخواستم نمیدونستم. پیش اومده و دیدم چه خوب شده که شده. من اینجا نشستم، از کاری که کردم پشیمون نیستم. من فکر میکنم نقطه عطفش اینه و بالاخره تا اونجایی که توانم بود یاد گرفتم، تا اونجایی که میتونستم نگاه کردم، دیدم، آشنا شدم. من زندگی رو با نقاشی کردن شروع کردم. هر کجای دنیا بودیم من یه گوشه بچه‌ها دیدن دیگه، بچه باش بزرگ شدن. من نمیتونم نقاشی نکشم. میشه شاید یه ماه کار نکنم، ولی اونقدر دلم شور میزنه انگار که به بچه‌ها غذا نمیدم، انگار که به زندگی نمیرسم. اینا حل هم دیگه شده تو زندگی من. من همیشه آتلیه‌ام تو خونه بوده. وقتی که کار میکنم واقعاش این نه زمان میفهمم، نه مکان میفهمم، نه هیچی نمیفهمم، ولی یه ساعت تو ذهنم دارم میگم یه ساعت یهویی خودش زنگشو میزنه تو ذهنم برو تا غذا نسوزه ها. ولی وقتی میام سر اون مثلا سفیدا بشینم، سفیدم اصلا من نفهمیدم که اینا رو تموم کرد. میشینم آب مرکب کار میکنم، میرم خیلی عشق اینو دارم، برم وسط آب بشینم رودخونه. همیشه بعد تو آب که قلمم دیگه آب نبرم، قلم بشیدم. باور بکنی اگه کسی صدام نکنه یا نیاد جلو نمیفهمم. میرم تو کار. خب طبیعی هم هست. از 16 سالگی هنرستان آدم، ببین چند ساله هیچ چیزو تکرار کنی. آنقدر خیزران بکش تا خیزران شوی، آنقدر خیزران بکش تا خیزران شود و تو شوی. وقتی که شما انتخاب میکنی زندگی تو چطوری زندگی بکنی، مطمئناً هر لحظهش جذابه، چه سختیاته چه خوشیاته. آگاهانه وقتی دنبال یه چیزی میایی، هر چیزی که اتفاق میفته میگی چه خوب شد این اتفاق افتاد، چه خوب شد. بگم مثلا دفعه اول که بچه دنیا اومد به سرم، من بغلش گرفتم، فکر کردم وای زندگی یعنی تا الان چی بوده؟ صفر بوده در مقابل اون بچه‌ای که دفعه اول میدن بغله. این اصلا یه چیزیه، یه خاطره عجیب غریبیه. و دومی میاد اونم همینطوری، بعد نوه میاد همینطوری. ولی بعد از اون بعد میبینی که یه جایی هستی جلوی کار واسطادی، میخوای زوب بشی بری توی اون کار. هر کدوم از اینا
بالا و پایین داره. آدم باید به مخاطبش احترام بذاره. مخاطب کسی که یه نقاشو میسازه، یعنی یه آرتیست رو میسازه، مخاطب حق داره که دوست داشته باشه و حق داره که دوست نداشته باشه. یعنی کار من با هم یه زمانی یکی بودیم. من میکشیدم، اونم وامیستاد، من هر کاری که قرار روم بکنم انجام بدم. بعد دیگه من جدا میشم از اون، من تمومه، من دیگه مادر بچه‌م رفت دیگه، رفت. اینجا مخاطب و اونن که باید با هم رابطه برقرار کنن. من یه میدیوم بودم که یه کاری کردم این دوتا با هم دیگه رفاقت کنن، هم دیگه رو ببینن، از هم دیگه لذت ببرن. هنرمند از روزی که احساس میکنه هنرمنده، کشمکش‌های درونی اول، کشمکش‌های درونی اینی که مسئول راجع به کارش. یه صحنه تئاتر نیست که بیای بازی کنی بعد رفتی دیگه هیچی، تئاتر تموم میشه دیگه، بعد یه تئاتر دیگه میاد، یه تئاتر دیگه. ولی وقتی که مسئولی واقعا دیگه نمیتونی کنار بدی، یه کاری بکنی و از این دیگه نمیتونی، ثبت میشه تو این دوران این کارو کردی و نمیتونی از دوش بیای. میشه که خودکشی هنرمند. رودکو چرا خودشو میکشی و میبینه آلت دست قرار گرفته. یعنی من فکر میکنم این ذهن از اون روزی که همونطوری گفتم احساس میکنه که هنرمنده، اون مسئولیت پذیریشه. ولی انسان امروزی خیلی فرق داره، باید مسئولیتش خیلی زیاده، بیانش مشکله. شعر نوی خودمون رو ببین، از دهه 40 به این ور اصولا تاریخ ادبیات میگه، یعنی مسئولیت داشتن اینه که ملت رو میرسونه به اینجا که دیگه تو تاریخمون زبون خودشو داشتن و فرهنگ خودشو داشتن و الان نشستیم اینجا. این مسئولیت هنریه. خواسته چیزی که آدم باش نویم میاد، هر چقدرم جامعه به دیکته بکنه که اینو بخوای، ولی ذهنت یه ذره قوی باشه، ذهنت یه ذره یعنی درونی تر باشه، از اون چیزی که داری لذت میبری. نقاشی هم با من دنیا اومده، با منم هست، با منم میره دیگه، مثل بقیه چیزی. شما با نقاشی به دنیا اومدید. دقیقاً همونه. همون که ادامه زندگیت، معنی زندگیت، همطوری که بچت، خانوادت، مملکتت، سرزمینت، اینا همه زنجیرن تو هم دیگه. یکیشو باز کنی بقیه از هم باز میشه. نقاشی من سرزمین منه. درسته اونور من خیلی چیزا یاد گرفتم، خیلی چیزا، ولی من 1 سال رفتم آمریکا، نتونستم یک خط بکشم. من اونجاها بزرگ شدم، من تو اروپا بزرگ شدم، من دیپلم گرفتم رفتم دیگه. من وقتی ایران اومدم شکفته شدم. من کار میکردم، نمیدونم کارهای خیلی خیلی تا پر در آمد و اینا، ولی همه رو ول کردم. من دلم میخواست اون چیزی باشم که الان هستم.
مهمترین توصیه اینه که کار کنین، نترسین. یعنی نه از سوسک بترسین، نه از چه میدونم شیر بترسین، نه از سیاهی بترسین، نه از جنگ بترسین، نه از هیچی. فقط برین همونطوری هی برین واس کنین راهو. نترسین، پیروزین.